כבר שנים שאיראן פועלת נגדנו, גם באופן ישיר וגם באמצעות השליחים שלה. ולכן ישראל פועלת נגד איראן והשליחים שלה, גם בהגנה וגם בהתקפה. אנחנו נדע להגן על עצמנו, ואנחנו נפעל לפי העיקרון הפשוט שמי שפוגע בנו או מתכנן לפגוע בנו, אנחנו נפגע בו. و تحمیل شده بر کشور ما. اینو تحمیل کردن. در داخل البته کمک کردن، اما عمده از بیرون این کار، این شکست قطعا ادامه پیدا خواهد کرد. این شکست ادامه پیدا خواهد کرد. این تلاش‌های مذبوحانه هم مثل این کاری که در سوریه مرتکب شدن که البته سیدیشو خواهند خورد. اونها در یک تله‌ای افتادن به دست خودشون رو در یک تله انداختن که امکان نجاتشون وجود نداره و روز به روز رژیم ضعیفتر خواهد شد و به زوال و انهدام انشاءالله نزدیکتر خواهد شد. در مناطق حساس اداره کشور تأخیر در غزه را نشان دهنده پایبند نبودن رژیم صهیونیستی به اصول انسانی. متاسفانه مدعیان دروغین حقوق بشر در غرب سکوت خجالت‌آوری را پیشه کردند و نه تنها تلاشی برای توقف ماشین کشتار رژیم صهیونیستی نمی‌کنند، بلکه با محوریت امریکا آشکار و پنهان در این جنایات مشارکت دارند. بدون هر گونه تردید امریکا شریک جرم قطعی جنایت رژیم صهیونیستی در غزه است. بین‌المللی عنوان کرد و گفت این رژیم برای سرپوش گذاشتن بر زمین عند الباب لما دخلت هاي قذيفتهم انا مايله لهون. من جانب إيران. عند الباب لما دخلت هاي قذيفتهم انا مايله لهون. يعني انا حدا على الباب، هذا مين اللي بيجي هون؟ معتز